وام‌های خارجی و بازسازی اداره‌های گمرک. مظفرالدین شاه که میاد سر کار، دیگه وضعیت خیلی خرابه و مجبورن با پول قرضی کشور رو اداره بکنن. مظفرالدین شاه که بیمار و ضعیف بود، بلافاصله با شرایط سیاسی ناپایدار روبرو شد. فشار اصلاح طلبان درون حکومتی به تدریج افزایش می‌یافت و اگرچه شاه جدید مخالف اصلاحات نبود، اما از خشونت‌های عمومی هراس داشت. شاه میگفت ناصرالدین شاه آدم ضعیفی بود، بیمارم بود. انقلاب‌ها معمولا زمان اینجور آدما میشه دیگه. مثلا شما نگاه کن، محمد رضا شاه از کشور مدام فرار میکرد. در جریان جنبشی که مشروط مصدق و دیگران کردن، فرار کرد، رفت بصره و بغداد. یکی از این دو تا شهر بود، رفت فکر کنم بغداد. چمدونش آماده بود، آدم متزلزلی بود، بیمارم بود. این بار مظفرالدین شاه هم همینه، آدم بیمار و ضعیفیه. اینجور موقع هستش که معمولا انقلاب، شما زمان استالین و مائو انقلاب نمی‌کنی، طرف میزنه با مشت آهنین منکوب میکنه. معمولا باید شرایط آماده باشه. مظفرالدین شاه بیمار بود، بلافاصله با شرایط سیاسی ناپایدار روبرو شد. فشار اصلاح طلبان درون حکومتی افزایش پیدا کرد. درون این دربارها اصلاح طلبان حکومتی کم نبودن ها. خیلی از این وزرا، خیلی از این مشاوران افراد روشن تحصیل کرده غرب بودن، ولی دو سر بازی میکردن، طرف قدرت هم بودن. میگفتن همچین به تدریج با ملاطفت و اینا کشور رو مدرن بکنیم، انقلابی نه، به تدریج، لطیف، مامانی، صحبتی از اینا. او از خشونت‌های عمومی بیزار بود. او به طور خاص، داریم راجع به مظفرالدین شاه صحبت می‌کنیم، ناصرالدین شاه اینجا تمام شده. میدونیم شاهی که در زمانش انقلاب مشروطه شد همین مظفرالدین شاهه. او به طور خاص تأسیس مدارس رشدیه را مجاز کرد، سیستمی که بر اساس نظام آموزش اروپایی بود و قبلا در امپراتوری عثمانی جا افتاده بود. این حرکت به شدت از سوی علما محکوم شد، زیرا آنها گسترش آموزش مدرن غربی را به منزله پایان انحصار آموزش‌های اسلامی خود می‌دیدند. تا قبل از این در نتیجه فشار علمای اسلامی مانع می‌شدند که در ایران مدارس مدرن برای تدریس واقعی علم به وجود بیاد. اسم اینا علماست ولی با علم مخالفن، لامصبا. بعد اینجا این شاه مریض گوش میده به حرف اصلاح طلبان حکومتی. اصلاح طلبان حکومتی همون روشنفکرانی که کنار شاه هستن، تحصیل کرده‌های غربن، اسمشون هم بعضی رو میارم پایین‌تر. اینا به شاه میگن آقا وضع خراب، پول نداریم، علما هم که به جز حرف مفت نمیزنن، انقدر بدبخت شدیم فقط با وام از روسیه و انگلیس میتونیم حقوق کاسلیسامون رو بدیم. بزن تو دهن این علما، بردار مدرسه بیار، یه چیز یاد بگیریم، شاید ما هم اقتصادمون درست کردیم. اینجا شاه میپذیره. پس یکی از اقدامات اصلاحی که شروع میشه و انجام میشه چیه؟ اسمش نوشته مدارس رشدیه. اینا دیگه با حوزه‌های علمی فرق میکنه، علم واقعی رو میارن، مدل اروپایی. پس از بازخرید امتیاز رویتر و به ویژه امتیاز تالبوت، دیگر خزانه خالی شده بود. دولت ایران دیگر هیچ چاره‌ای جز قرض گرفتن مبلغ 500,000 پوند از بانک انگلیسی تو پرانتز بانک شاهنشاهی یا همون دولت بریتانیا نداشت که باید در طول 40 سال این وام باز پرداخت میشد. در سالهای 1900 و 1902 روس‌ها هم 2 وام جداگانه به مظفرالدین شاه دادند تا سفرهایش به اروپا تأمین مالی شود. این وام‌ها جمعاً 7 برابر وام از بریتانیا بودند و نرخ بهره 5% داشتند و برای مدت 65 سال باید باز پرداخت می‌شدند. ببین چقدر احمقانه است. اول یه وام میگیره $500,000 از دولت شاهنشاهی که کشور اداره کنه، بعد 2 تا وام میگیره 7 برابر این که باش بره سفر فرنگ. بعد به خاطر همین وام ها کلا میشه نوچه روسیه و انگلستان. این امر فشار بی سابقه ای را بر دولت ایران ایجاد و حفظ میکرد. سطح بدهی ها یک واقعیت مالی کاملا جدید برای ایران شده بود. با این حال این وضعیت فاجعه بار هنوز نشده بود. با این وجود وابستگی به قدرت‌های خارجی که از طریق فشارهای مالی به دنبال امتیازات سیاسی بودند، ضعف ذاتی دولت را دائمی میکرد. تصمیمات واقعی از آن زمان به بعد در خارج از کشور گرفته میشد. این جمله رو تو خدا نگاه کنید. تصمیمات واقعی از آن به بعد در خارج از کشور گرفته میشد. بذار بگم صفحه چند کتاب. صفحه 69 کتاب دانشگاه کمبریج تاریخ ایران. از این لحظه بعد تصمیمات دیگه حکومت ایران شده تدارکاتچی. تمام تصمیمات واقعی در مسکو و لندن و اینا گرفته میشه. اینو خود کتابی نوشته که تو انگلستان چاپ شده. البته کتابی که در اونجا هست در دانشگاهشونه، در دولتشون که نیست. دولتشون هم پدرسوخته است، همین الان هم پدرسوخته است. سیاست چیزیه که پدرسوخته گریه. این بر اساس پژوهش‌های مستقل داره اینا رو میگه. پس دولت قاجار دیگه تصمیمات واقعی رو لندن میگرفتن.
وام‌ها و امتیازات انحصاری این تصور را ایجاد می‌کرد که کشور به خارجی‌ها فروخته شده است. این تصور رو واسه مردم ایجاد می‌کرد، در واقع هم واقعی بود. چون خود پژوهشگر تو جمله قبلی میگه تصمیمات واقعی دیگه خارج از کشور گرفته میشد. مردم هم همون موقع همین باور داشتن. فکر می‌کردن کشور رو فروختن. و بیش از هر زمان دیگری این خارجی‌ها خواستار تضمین حقوق یعنی مطالبات خود به عنوان ضمانت وام‌ها بودند. به عنوان مثال حقوق گمرکی، یعنی سر گمرک اون حق گمرکی ها رو ما جمع میکنیم. تضمین وام میدونید چیه؟ این وام 60 ساله ما رو میشونی سر مرز گمرک، ما گمرک ها رو جمع کنیم سر کار تجارت. تصویر ساخته شده از یک پادشاه که اموال ملت را تباه میکرد، مصادره میکرد، مردم را زندانی میکرد، خزانه سلطنتی را برای هوسبازی خود هدر میداد و خود را بر اساس هزینه مردم سرگرم میکرد و عیاشی میکرد و با محدودیت‌های قانونی مواجه نبود و به زیان منافع ملت و بر اساس نظر خارجی ها عمل میکرد، هرچه بیشتر و بیشتر غیر قابل تحمل میشد. میگه مردم تصویرشون از پادشاه این بود: یه دلغکی اونجا گوش دست خارجی هاست، ما رو زندانی میکنه، میکشه، مصادره میکنه، به هزینه ما میره مثلا فرنگ اشغال. این چه دلغکی، چه وضعی، ما چه باید تحمل بکنیم؟ این تصویر از شاه ساخته میشه، بعد انقلاب میشه. در اینجا میتوان مقایسه هایی با شرایط فرانسه در سال 1789 یافت. ملت خواستار کنترل بر هزینه‌های عمومی، جمع‌آوری مالیات‌ها از طبقه اشراف و استفاده آن و اینکه خودسری‌های حکومتی باید توسط مجلسی قانونمند شود بودند. یعنی میگه در انقلاب فرانسه هم همین بود دیگه. انقلاب فرانسه هم زمینه‌هاش این بود که از لویی شاه اون اسمش لوییه، ناراحت بودن و همین مسائل میشه مقایسه کرد. با این حال در پایان دیدیم مثلا یه آقا ایران با کشورهای دیگه فرق داره، بعد کتابای اصلی رو میخونید تکست بوک‌ها همه هی مقایسه میکنن، این مثل فلان، اون مثل اونه. بعد یه سری دلغک میگن نه آقا هیچ مثل هیچی نیست، بیا پیش عمود من بهت میگم که باید چه کنیم واسه ایران. بعد میگیم تو کی هستی؟ هیچ، من دلغک هیچ. این کیه؟ مثلا پژوهشگر دانشگاه سوربن، او یکی پژوهشگر دانشگاه استنفورد، او یکی نویسنده کتاب دانشگاه کمبریج. اینا همه گیجلی، هیچ نمیفهمن. بیا پیش عمود از این چیزا دیگه، از سر بیسوادی و حماقت همینجور بیخودی به رایگان صحبت بکنیم. با این حال در پایان قرن 19 اداره گمرک خودسرانه و بی اثر بود. میگه همون اداره گمرکی رو که این روسیه و انگلستان بهش چشم طمع دوخته بودن، یه چیز مسخره ای بود دست شاه، یه چیز بی قانون باری به هر جهت. ولی خارجی ها فهمیدن که اگه این اداره گمرک رو بگیرن، به سیستم مدرن اداره کنن، خوب پولی میتونن به جیب بزنن. گفتن ضمانت وام بشه اداره گمرک. بجز مالیات واردات یا صادرات، کالاها مشمول هزینه‌هایی در دروازه شهرها میشد تا هزینه‌های نگهداری از جاده‌ها و حفظ و ارتقای جاده‌ها را پوشش داد. یعنی فقط گمرک تعرفه گمرکی نمی‌گرفتن، یه هزینه استفاده از جاده‌ها را هم می‌گرفتن. خفتی که تو ترکمانچای بودش که ما بخشای بزرگ از ایران از دست دادیم. یکی از بندها این بود که روسیه میتونست روی گمرک‌ها چیز داشته باشه، کنترل داشته باشه. از اینجا که به ایران وام دادن، تقریبا هم بندهای خفت آور قرارداد ترکمنچای این دفعه کلا واسه ایران، اینجا میگه واسه بخشای اجرا میکردن دیگه، اینجا کامل دست انگلیس و روسیه میفته. خشم مردم را تشدید کرد و حاکمیت ملی را بیشتر و بیشتر تضعیف میکرد. انگار طرف تو جنگ باخته، اینقدر عملیات، اینقدر این وام ها حالت ننگینی داره. تاجران ایرانی در مقایسه با همتایان روسی خود در موقعیت بسیار بدی قرار گرفتند. این امر به تدریج به دیگر کشورهای اروپایی نیز گسترش یافت. کالاهای آنان با یک نرخ ثابت 5%، میخواد اینا رو نخونم دیگه، اینا داستان بسیار طولانی از جزئیات گمرکیه. میگه بدبختمون کرد، نمیتونستیم صادر کنیم، اونا راحت وارد میکردن، تازه وقتی هم وارد میکردن تعرفه میگرفتن، کالاها گرون میشد، کلا دیگه واردات و صادرات رو به فساد مطلق کشیدن. اینجا که میرن وام میگیرن از خارجی‌ها و خارجی‌ها گمرک رو به دست میگیرن، بعد بلژیکی‌ها رو میارن بالا سر گمرک میذارن، بلژیکی‌ها با روسیه هماهنگن، یه فسادی درست میکنن، مردم بسیار عصبانی میشن از وضعیت گرانی کالاها. بلژیکی‌ها رو اینجا توضیح میده چیکار میکردن، تو خیلی مفصله که جزئیات این خیانت گمرکی چیه. اینو رد میکنم میرم خود جلوتر. این بخش جالبیه. نخبگان ایرانی، نخبگان منظور الیت سیاسیه، به طور فزاینده اعتماد به نفس خود را از دست میدادند. آیا انقلاب مشروطه توسط رد کردن مردمی
نظام سیاسی آغاز شد یا توسط دخالت‌های بریتانیا که خواسته‌های آنها در صدد تضعیف بود به دلیل نفوذ روسیه. حالا برمیگردیم به سوال اصلی دوباره خودمون در مورد انقلاب مشروطه. دوباره پژوهشگر سوال میکنه که نقش کدوم یک از اینا بیشتر بود؟ نارضایتی مردمی که میخواستن سلطنت رو پایین بکشن این نقشش بالاتره، یا کاری که انگلستان کرد و انقلاب رو کمک کرد که روسیه تو دهنی بخوره؟ با ضعف نخبگان ایرانی شکی نیست که آنها بیشتر در معرض بهره برداری خارجی بودند. فرسایش کند و ناگزیر منافع و ثروت ایرانی‌ها توسط دخالت‌های خارجی جمعیت را در وضعیتی از تسلیم و انفعال قرار داده بود. میگه تو اون وضعیتی که مردم وقتی یه شورش‌هایی را می‌کردن به شدت سرکوب می‌شدن توسط قزاق‌ها، همین رضاخان و دیگر روس‌هایی که اونجا بودن مردم عادی رو می‌کشتن به خاطر اینکه منافع روسیه رو تثبیت بکنن. میگه به تدریج انقدر سرکوب شدن، کشته شدن، مردم حالت چیز پیدا کرده بودن، انفعال. یعنی یک وضعیت سیاهی اونجا بود. قبلش دیدید که قحطی‌ای اومد که گوشت تن همدیگه رو می‌خوردن. وقتی هم معترض می‌شدن، پروفسور دو عالم رضا شاه به همراه بقیه روس‌ها اینا رو می‌کشتن، شکنجه می‌کردن در ارتش قزاق. میگه کار به جایی رسید که مردم، اصطلاح انگلیس میگه رزیگنیشن، انفعال تسلیمی، دیگه ما بدبختیم، باید بریم همدیگه رو بکشیم بخوریم، کاری نمیتونیم، حاجی جباری بالا سرمون، اصلا طرف قزاق آورده اینجا، کاریش نمیتونیم بکنیم. از مسکو، از روسیه دستور میگیره ما رو بکشه، هم سازماندهی داره، هم سلاح داره، هم قدرت خارجی پشت سرشه، کار تموم شده است. میگه مردم اینجا وارد یک دوره ای از تسلیم توأمه با انفعال میشن، همین دوره سیاهی که الان تو ایران هستا، و پذیرفتن که سرمایه‌های ملیشون به تدریج توسط قدرت‌های خارجی و شاهان فاسد قرار مک زده بشه و کاری نمیتونن اینا بکنن. دیدی اصلا اینقدر اختلاس میشه تو ایران دیگه، تقریبا همه قبول دارن که آقا باید اختلاس بشه، عددهای عجیب، اختلاس چای، اختلاس دیگر جاها. بسیاری از ایرانیان متقاعد شده بودند که سرنوشت کشورشان در جاهای دوردست، در لندن و بعد در لندن و مسکو و بعدها در واشنگتن تعیین خواهد شد. زمانی که روسیه پس از انقلاب 1917 دچار تغییرات ساختاری شد، پیش از هر چیز بریتانیا بود که قدرتش را تثبیت کرد و به اذهان عمومی قبولان که از این پس به عنوان عامل تخریب اصلی ایران عمل خواهد کرد. یعنی بعد از اینی که سال 1917 هم توی روسیه انقلاب شد و این ارتش تزاری فرو پاشید و این قزاق‌ها برگشتن، افسران روسیه برگشتن در روسیه بجنگن، عمو انگلیس اومد جاشون افسران روسی گذاشت. یعنی ایران سه بخش داره دیگه. یک بخش اولش از شاهان قاجار که سلطه بسیار قوی روسیه است، بعد که در روسیه انقلاب میشه سلطه انگلیس همیشه هستا، انگلیس کم تضعیف شده بود وقتی روسیه قزاق‌ها رو آورده بود و اینا، انگلیس روسیه قدرت اصلی بود. در روسیه که انقلاب میشه انگلیس میاد قدرتش رو بست میده و بعدها میدونیم دیگه بعد از جنگ جهانی دوم امریکا میشه دیگه که این آقای محمد رضا پهلوی و اینا وابستگان امریکا هستن. پس میبینیم که سه دوره ایران داره از نوچه خارجی بودن. الان هم که علی خامنه‌ای رفقا نوچه روسیه و چین هستن دوباره. یعنی با انقلاب اسلامی کارتر گند زد، کاری کرد که الان آقای خامنه‌ای و رفقاشون کاملا تو دومن روسیه و چین افتادن. به هر حال ایران یا هر کشوری که متکی به مردم خودش نباشه باید متکی به نیروی خارجی باشه. اینجا داره سه مرحله رو در تاریخ تا انقلاب 57 نشون میده که ما در نفوذ خارجی ها هستیم.